سلام، به کانال یوتیوبی فن فیلم خوش اومدین. من صبحان هستم و این بار میخوام چند تا از خفن ترین فیلم های عاشقانه ترکی رو بهتون معرفی کنم. سریال های ترکی محبوبیت خاصی بین خود مردم ترکیه و همچنین کشورهای اطرافش علل خصوص ایران دارن. به نظر من فرهنگ جالب و جذابش، زبان شیرین مردمش و خوشگل و ترگل و ورگل بودن آقا پسر و دختر خانوماش تو این امر بی تحسین نیست. اما شاید شما هم مثل همه فقط سریال های ترکی دیدین و از یه سری ویژگی های بدی که فقط مخصوص سریال های این کشوره، مثل زمان زیادشون به طور میانگین تقریبا هر قسمتشون 2.5 ساعت و پیچوندن و کش دادن الکی داستان و غیر شاکی هستین. ولی تو این ویدیو میخوام بهتون بگم که سریالا رو ول کنین و بچسبین به یه سری فیلم‌های ترکی با عاشقانه‌ای قشنگ و بار مفهومی بالایی که ارزش دیدن رو داره. اولین فیلم فهرست با زمان 138 دقیقه است. محصول کشور ترکیه و در ژانر بیوگرافی، درام و تاریخی فیلم برداری شده که درباره دو تا پسر با علاقه شدید به شعر و ادبیات، اما این کار ذوق هنریشون کور شده و دیگه شعرهاشون مثل سابق نیست. در این حال درگیر عشق هم میشن و با مسائل جنگ و بیکاری هم دست و پنجه نرم میکنن. بازیگراش کیوانش تاتلیتوک، مرد فیراد و بلچین بیلگین هستن و کارگردانیش هم بر عهده اسماعیل جیلدم و ایلما زردوغان بوده. مناسب بالای 12 سال و با بودجه ساخت 15 میلیون دلاری هست که 11 میلیون دلار فروش داشته. امتیازش هم 7.7 از 23,000 رای دهنده است. دومین فیلم این لیست با نام عشق تصادفات را دوست دارد محصول سال 2011 و ساخته عمر فاروق سرگ با بازی مهمت گنسور، بلچین بیلگین و آلتان ارککلیه که مناسب برای بالای 12 سال و با زمان 97 دقیقه است. محصول کشور ترکیه که درباره ازگور دنیزه که زمان کودکیشون موقع تصادف والدینشون برای اولین بار همو میبینن و هر بار که همو میبینن یه اتفاق وحشتناک میفته. اینم سبک جالبیه. حدود 13 میلیون دلار فروش داشته و امتیازش هم 7.2 از 19,000 رای دهنده است. فیلم معجزه محصول سال 2015، یه فیلم متفاوت و زیبا با کارگردانی و نویسندگی محسن کرمزیگل و بازی طلعت بولوت، مرت توراک و مجدد محسن کرمزیگل، این بار به عنوان بازیگر. مناسب برای بالای 17 سال، ساخته شده توسط کشور ترکیه با زمان 136 دقیقه است. فیلمی رمانتیک و درام درباره یه معلم که برخلاف میلش به روستای دور افتاده که مردمش خیلی چشم و گوش بستن و دور از شهر و فرهنگ غالب جامعه هستن فرستاده میشه که لحظات خنده‌داری هم داره. در کل 5 میلیون دلار صرف ساخت فیلم شده که حدود 15 میلیون دلار فروش داشته. امتیازش هم 7.6 از حدود 13,000 رای دهنده است. برای چهارمین فیلم جدید و به در نخورش رو انتخاب کردیم. تاکتیکش محصول سال 2022، یه فیلم رمانتیک و کمدی با کارگردانی امر کاباکوزاک و بازی دم دزدمیر، سوکرو اوزیلدیز و آتاکان چلیکه. با زمانی حدود 97 دقیقه است و ساخت کشور ترکیه درباره یه مردی تو حوزه تبلیغات و زنی بلاگر و طراح در حوزه مد و فشنه که اعتقادی بهش ندارن و طی یه داستان خیلی مسخره به هم میخورن و یه داستان عشقی خیلی لوس و کلیشه‌ای شکل میدن. نمیدونم نتفلیکس چطور تونسته همچین فیلم بیمزه‌ای رو بسازه، ولی خب بگذریم. مناسب برای بالای 17 ساله که البته به نظر من برای زیر 17 سال ساختنش. امتیازش هم 52 از حدود 4,000 رای دهنده است. اگه وقتتون زیادی کرده این فیلمو ببینید. و اما آخرین رو میشه گفت بهترین فیلم لیست، فقط تو، محصول سال 2014 با ژانر اکشن، درام و عاشقانه، بسیار زیبا با موضوع جدید و خیلی جالب به همراه یه عاشقانه دلچسب و قشنگ با بازیگرایی بسیار جذاب. مناسب برای بالای 15 سال و زمانش هم 105 دقیقه است. محصول کشور ترکیه و درباره یه بوکسور بازنشسته است که عاشق یه زن نابینا میشه و میخوان زندگی جدیدی رو شروع کنن، اما گذشته تاریک این پسر مشکل ساز میشه. کارگردانی این فیلم به عهده هاکان یوناته که بلچین بیلگین، ابراهیم جلیکل و کرم جان توش بازی کردن. حدود 3.5 میلیون دلار فروش داشته و امتیازش هم 7.3 از حدود 5,000 رای دهنده است. اینم از چند تا فیلم عاشقانه ترکی که خدمتتون معرفی کردیم. ما همچنان به معرفی فیلم‌های جذاب ادامه میدیم، پس سابسکرایب کنین، زنگوله رو بزنید که موقع انتشار ویدیو جدید مطلع بشید. مرسی که همراهمون بودید. مراقب خودتون باشید.